برای رسیدن به اهدافتون چقدر تلاش کردین؟ سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ ما برای رسیدن به اون هدف‌هایی که داریم، چیزایی که تو ذهنمونه، رویاهامون، آرزوهامون، چقدر تلاش میکنیم یا تلاش کردیم؟ همشون رسیدیم یا نه؟ خب یه سری میگن که من خیلی تلاش کردم نرسیدم، یه سری میگن من هنوز نیمه های راهم، یه سری میگن من رسیدم، یا بعضی میگن من کم نمیارم و شروع کردم یا وسطای راهم قطعا میرسم. ولی چیزی که تو ذهن ما هست، حالا خیلیشو به عنوان رؤیا یا آرزو میدونیم، رؤیاهامون، آرزوهامون، زمانی که میخوایم بخوابیم داریم بهش فکر میکنیم، راه میریم، سر کار هستیم، سر کلاسیم، رانندگی میکنیم و خیلی حالتهای مختلف تو ذهنمون میاد. به زمانی که یک نفر رو میبینیم دوست داشتیم جای اون آدم باشیم. آیا بابت همه اینها ما چقدر تلاش کردیم؟ چقدر خواستیم خودمون به چالش بکشیم که به اون چیزی که میخوایم برسیم، اون تارگت هایی که توی ذهن ما هستش. حالا بعضی وقت ما اینا رو مینویسیم که میگیم 6 ماه دیگه، 1 سال دیگه باید به اینا برسیم. خب همین اوکی، ما چقدر تلاش کردیم؟ آیا بهشون رسیدیم یا نه؟ یا وسط راه بیخیال شدیم؟ یا انقدر تلاشمون کم بوده که خودمون فقط گول زدیم، اینکه فقط خودمون توجیه کردیم آره من فلان سال این کارو کردم نشد، اون کار کردم نشد. پس چطور بقیه میتونن انجام بدن؟ چطور بقیه میتونن برسن؟ چرا ما نرسیم؟ چرا تو نرسی؟ یا داری راه اشتباه میری؟ یا داری خودتو گول میزنی یا که تلاش نمیکنی؟ پس ما چقدر تلاش کردیم برای اون هدفهایی که داریم؟ سعی کن پرواز کنی. اگر نتونستی بپر، اگر نتونستی بدو، اگر نتونستی راه برو و حتی اگر نتونستی بخز. پس هیچ محدودیت نباشه برای اون اهدافی که داری، برو جلو. اینا رو گفتم که بدونی که اگر هنوز اون سعی تلاش رو نکردی باید این سعی و تلاش رو بکنی. انقدر باید شکست بخوری، انقدر باید بخوری زمین تا به اونجایی که میخوای برسی و راضی باشی. بلند شو، خودتو بتکون، برو جلو، کم نیار. پس چطور اون کسی که معلول به دنیا میاد یا اون کسی که در اصل یک سانحه یک قسمتی از بدنش آسیب میبینه، بعد وقتی باهاش صحبت میکنیم میبینیم چه روح بزرگی داره و چقدر داره تلاش میکنه و ببین به کجاها رسیده. خب تو چرا نرسی؟ تویی که همه چی برای تو فراهم، سالمی. پس چرا اونی که با نقص عضو هستش رسیده؟ تو این سوال از خودت پرسیدی؟ کجای کار میلنگی؟ چطور اون تونست که نقص عضو داشت ولی من نتونم، تو نتونی؟ اون فقط فرقش تو اون تلاششه. صبح و شب تلاش کرده، انرژی داده. تو تلاشتو بکن، انرژی بده، توکل کن به اون کسی که از خودت نیروش بیشتره، که خداونده. حس میکنی چیزی که میتونی بهش اهمیت بدی، حس میکنی میتونی ازش انرژی بگیری، حس کن کسی که میتونی بهش تکیه کنی. اون چیه؟ از اون الهام بگیر و برو جلو و قطعا میرسی. اما کم نیار، انقدر بخور زمین تا به اون چیزی که میخوای برسی. پس کم نیار. آبی که در جریان، آب رودخونه همیشه آب خیلی تمیز، زلال، پاک و قابل استفاده است. اما آبی که در یک جا میمونه میگنده، دیگه نمیشه ازش استفاده کرد. اون آدمی که همش توی خونه است، فقط داره قُر میزنه یا فکر و خیال میکنه اما یک حرکتی انجام نمیده، قضیه همون آب جاری و اون آبیه که توی یک جا هست و گندیده، تو خونه میمونه، افسرده میشه و فقط فکر و خیال دور گودو میگه لنگش کن، اما خودش هیچ کاری نمیکنه. بعد میگه وای خدایا چرا من به جایی نرسیدم، وای به پدر مادر خواهر برادر فکر من چرا به جایی نرسیدم. خب تو سعی تلاش بکن، بخوا، توکل کن، انرژی بده، انرژی بگیر. همه چیز انرژیه. سعی تلاشت هم بکن، قطعا میرسی و انقدر باید سعی تلاش کنی تا بخوای برسی. پس هر جوری شده خودتو بکش و به سمت اون مسیری برو که توی ذهنت هست. آرمان‌هایی که شاید دیگه از 5 سالگی، 7 سالگی، 10 سالگی همینجور اومده بالاتر، کامل‌تر شده، بیشتر شده و دوست داشتی بهش برسی. چطور خیلی رسیدن؟
تو نرسی، پس تو هم بخوای میتونی برسی. اولش همه حرف زیاد میزنن، شروع میکنن تعداد زیادی، اما نگاه میکنیم در آخر این تعداد کمی رسیدن به اون انتها، از اون خط رد شدن. پس سعی کن جزو کسانی باشی که از اون خط رد بشه، نه کسانی که حسرت بخورن، افسوس بخورن و به خط پایان نرسن. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید. نظراتتون در این مورد حتما تو کامنت برای من بنویسید و اگر دوست داشتید ادامه این ویدیو رو من برای شما درست کنم حتما به من بگید توی کامنت ها. کانال منو حتما سابسکرایب بکنید، ممنون میشم. با سالی اورل همیشه تجربه کنید، چون سالی اورل همیشه در کنار شماست.